سلام. به این فکر کردین چرا رو بعضی از بردها یه ترانس خیلی درشت گذاشتن، رو بعضیاشون اصلا یه ترانس خیلی کوچولوئه، یا بعضی‌ها اصلا ترانسی هم در کار نیست، یه خازن مقاومت گذاشتن و شده تغذیه مدار. خب تو این ویدیو می‌خوایم بریم راجع به تغذیه ها از خطی تا غیر خطی صحبت کنیم و معایب و مزایاش هم بگیم کجا میتونیم از کدوم تغذیه ها استفاده کنیم. ولی قبل از اون بگم اگر تا حالا پیج تعمیر برد رو کانال تعمیر برد رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین که اونجا کلی ویدیوهای تعمیراتی و الکترونیکی هست که مطمئنم خوشتون میاد. خب چند تا برد رو اینجا گذاشتم، بیایم با هم دیگه بررسی کنیم. مثلا دو تا برد پکیج دارم که یه دونه تغذیه‌اش القایی و ترانسی خطیه، یه دونه سویچینگه و کاملا غیر خطیه. حالا میتونه ایزوله یا غیر ایزوله باشه. ببینید اینجا رو ما کلا تغذیه هامون رو بخوایم به تقسیم بندی کنیم به دو مدل کلی ان. اونایی که خطی ان، یعنی اگه ورودیمون کم بشه خروجی هم کم میشه، اگه ورودی زیاد بشه خروجی هم زیاد میشه، رابطه خطی دارن، میگیم تغذیه خطی. اما اگر مستقل از هم باشن، یعنی اگه ورودیمون 100 ولت شد خروجیمون 12 ولت همچنان باشه، ورودیمون 220 ولت شد بازم خروجیمون همون 12 ولت باشه، میشه غیر خطی که راهش ترینشون سویچینگ، حالت ایزوله و غیر ایزوله داره. البته راجع به تغذیه های خازن و مقاومتی هم باید بهتون بگم که غیر ایزوله هستن، یعنی اگر ما به پشتشون دست بزنیم احتمال قطعی حتما برق ما رو میگیره. بیاین الان روی این بردها ببینیم کدوماش تغذیه خطیه، کدوماش غیر خطیه، کدوماش سویچینگه. ببینید الان یه دونه برد پنکه دارم، خازن و مقاومت دارم، یعنی تغذیه من خطیه، خازن و مقاومته، پس هر جای برد دست بزنم احتمال برق گرفتگی داره. اینکه ایزوله نیست یعنی که یه ارتباط سیمی بین ورودی و خروجی قرار داره، یعنی ما اگه به جایی از مدار دست بزنیم ممکنه دست زده باشیم به همون 220 ولت ورودی و خطر ایجاد کنه. اینجا یه منبع تغذیه سویچینگ دارم که غیر ایزوله است. ببینید همون ترانس رو توی مدارم دارم و نسبتا ترانس هم بزرگه، ولی این تو ابعاد سویچینگ ترانس بزرگیه. اگر ما همین 5 ولت 40 آمپر رو می‌خواستیم با ترانس خطی یا القایی بخوایم بگیریم، یه همچین ترانسی باید داشته باشیم، شاید حتی بزرگتر. پس ما وقتی میایم سویچینگ میکنیم مدارمون رو، یعنی میایم سریعتر اون ولتاژ رو قطع و وصل میکنیم، به اصطلاح سویچش میکنیم تا ابعاد ترانسمون کوچیک‌تر شه. این ترانسی که القایی کار میکنه با برق 50 هرتز برق شهری کار میکنه و برای همین بزرگه. این ترانس ما تقریبا با یه فرکانس 75 کیلوهرتزیه، یعنی چندین و چند برابر برق شهر، پس ترانسش کوچیک میشه. این ترانس روی این بردمون 50 هرتزه، پس با برق شهریه و بزرگ و سنگینه مثل این نمونه ترانس‌های معمولی. اما این ترانس کوچولو ببینین همین توان رو داره، چه بسا بیشتر، اما سایزش خیلی کوچیکه. یا روی این برد ایران رادیاتور این ترانس کوچولو ببینین که 50 هرتزه، خیلی جریان خیلی کمی و در حد جرقه زن برای ما تامین میکنه. اما ترانس سویچینگ که تقریبا جریان نزدیک به 1 آمپری یا شاید هم بیشتر رو به ما میده، این ترانس است و اینجا با یه مدار سویچینگ اول سویچ زنی میشه که فرکانسش بره بالا در حد همون کیلوهرتز و با یه دونه ترانس خیلی کوچیک‌تر سویچ زنی اتفاق بیفته. یا روی این برد کولر ببینین ترانس رو دارم و خیلی سایزش کوچیکه، در صورتی که این ترانس هم توی نمونه‌های مشابه، یعنی برد کولری که تغذیه‌اش سویچینگ نیست، یه همچین ترانسی داره. من اینجا یه دونه نمونه‌شو داشتم که حالا گذاشتم اینجا. ببینید یه همچین ترانسی داره. ما چیکار می‌کنیم؟ ما وقتی از ترانس استفاده می‌کنیم می‌تونیم ولتاژ رو بالاتر و پایین‌تر ببریم. ببینید اینجا من براتون اینو می‌خوام امتحان بکنم. یه دونه ترانس دارم، برق 13 ولت یا همون 12 ولت خودمو وصل می‌کنم بهش، خروجی ترانس رو دادم به یه لامپ 220. ببینید اینا رو نزدیکتر کنم که سریعتر بتونم قطع و وصلش کنم. می‌بینید لامپ هم روشن شد. به صورت لحظه‌ای لامپمو میتونه روشن کنه. هرچی سریعتر این کار رو انجام بدم میتونه بیشتر ولتاژ رو القا بکنه. پس ترانسمون به خاطر همین القا میکنه، یعنی ولتاژ به صورت لحظه‌ای اگر قطع و وصل بشه یا تغییرات زیادی داشته باشه میتونه تغییر ایجاد کنه. تو ولتاژ دی سی کمک نمیکنه. اما تو منبع تغذیه سویچینگ مثلا مثل این نمونه که برای لامپ کم مصرفه ما اول ولتاژ ورودیمون رو ثابت میکنیم و یه ولتاژ دی سی رو میایم با حالت خیلی سریع قطع و وصلش میکنیم تا توی ترانس کوچولو بتونیم اون تغییرات ولتاژ رو انجام بدیم. کلا منابع تغذیه میان برق شهری 220 ولت رو برنامه میکنن مال ولتاژایی که ما روی بردها نیاز داریم، مثلا 12 ولت، مثلا 5 ولت. حالا
یه تفاوت عمده ولی بین اینا وجود داره. اول از همه ترانس القایی رو بگم که ترانس القایی معمولاً عمر بالایی دارن، خرابی کمی دارن، اما هزینه تولید بالایی دارن. برای همین ما تو الکترونیک همیشه دنبال ساده سازی هستیم و سبک‌تر کردن و ارزون‌تر کردن. به خاطر همین دیگه منسوخ میشن و از رده خارج میشن. جایی که میخوایم هزینه بکنیم یا برامون مهمه برد با کیفیتی داریم، مثل برد پکیج و یخچال و کولر گازی، میایم از مدار سویچینگ استفاده میکنیم. یعنی توی اون شرکت سازنده میان با اینکه ارزون ترش کردن اما کیفیت بالا رو همچنان حفظ کردن. توی دستگاه‌هایی که جنگکشی بالایی نداریم، کیفیت بالایی نداریم و طبیعتاً میخوایم ارزون تر تموم بشه، میایم از تغذیه خطی خازن مقاومت استفاده میکنیم، مثل برد پنکه. ببینید 2 تا مقاومت دارم و خازن، یا برد جارو برقی 2 تا خازن دارم با 2 تا مقاومت کنارش، یا این یکی برد پنکه که بهتون گفتم 2 تا خازن داره و مقاومت. اما یه نکته ای داره، ما توی سویچینگ و ترانس القایی میتونیم جریان خروجی مدارمون متغیر باشه، یعنی روی یه بردی باشه که مثلا 5-6 تا رله داره، هر کدوم این رله میتونن روشن یا خاموش باشن یا همشون با هم روشن باشن. فرقی توی خروجی تغذیه‌مون نداره، چون تغذیه‌مون یه فیدبک داره، هر موقع ببینه در کم میشه با اون فیدبک ولتاژ رو میبره بالاتر، یا هر موقع ولتاژ زیاد شد با اون فیدبک کمک میکنه که ولتاژ رو میاره پایین‌تر. نمونه گیری داریم. توی ترانسی و خازن مقاومت این نمونه گیری رو نداریم و اگر جریان‌کشی زیادی داشته باشیم هم به مدارمون و هم به تغذیه‌مون آسیب میزنه. حالا یه بردم اینجا بهتون نشون میدم و سوال ازتون دارم. با چیزایی که تا اینجا بهتون گفتم، روی یه همچین بردی که 4 تا رله هست که میتونه هر کدومشون روشن و خاموش بشه در طول کار کرده دستگاه، آیا تغذیه خازن و مقاومت میتونه نمونه مناسبی باشه؟